أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امام نووی رحمه الله در کتاب ریاض الصالحینش میگوید باب فضل صلاة الجماعتی، یعنی که باب در مسئله فضیلت نماز را با جماعت خواندن. درس گذشته این باب را شروع کردیم و دو حدیث اول این باب را گرفتیم و امروز انشاءالله از حدیث سیم این باب شروع خواهیم کرد. حدیث 1065 کتاب ریاض الصالحین. و عنه قال، امام نووی رحمه الله میگوید از ابو هریره رضی الله عنه روایت است که گفت اتى النبی صلی الله علیه و سلم رجل اعمى، میگه آمد نزد پیغمبر صلی الله علیه و سلم مردی کوره، یک مردی کوره میگه نزد پیغمبر صلی الله علیه و سلم اومد. فقال یا رسول الله، پس اون مرد میگه گفت که ای رسول الله، لیس لی قائد یقودنی الی المسجد، گفت ندارم من عصاکشی که بیارد مرا به مسجد، یگان یاردمچی و یگان کسی نیست که 5 وقت نماز یا در نمازها گفت مرا از خانه به مسجد بیارد، یگان عصاکش و یاردمچی ندارم. گفت فسأل رسول الله صلی الله علیه و سلم ان یرخص له فیصلی فی بیته، پس پرسید همون مرد نابینا رسول الله صلی الله علیه و سلم را ان یرخص له، تا اینکه اجازت بتید پیغمبر صلی الله علیه و سلم این مرد نابینا را فیصلی فی بیته، پس این مرد نابینا نماز در خانه اش بخواند. فرخص له، پس پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه این مرد نابینا را اجازت داد، رخصتش داد که در خانه نمازت را بخوان. فلما ولا دعاه فقال له، پس زمانی که ولا اون مرد برگشت، یعنی که اکنون فتواش که گرفت، بعد از فتوا را گرفتن اون مرد برگشت، یعنی به طرف خانش رفتن شروع کرد. دعاه، پیغمبر صلی الله علیه و سلم اون مرد رو میگه فریاد کرد و فقال له، پس پیغمبر صلی الله علیه و سلم اون مرد رو گفت، اون مرد نابینا رو گفت هل تسمع النداء بالصلاة، گفت آیا تو میشنوی اذان را، آیا اذان را میشنوی؟ قال نعم، اون مرد گفت که بله. قال، پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفت که فاجب، پس اجابت کن، یعنی جواب اذان رو بگو، بیا نماز رو در مسجد بخوان. رواه مسلم، این حدیث را امام مسلم رحمه الله روایت کرده کی است. پس پیغمبر صلی الله علیه و سلم حتی برای این مرد نابینا اجازت نداد که نمازش را در خانه اش بخواند، مادامی که هنگامی که اذان را میشنوی پس باید بیایی به مسجد و نماز را در مسجد ادا بکنی. پیغمبر صلی الله علیه و سلم براش اجازت نداد که در خانه نمازش را بخواند. این بود حدیث 1065 کتاب ریاض الصالحین. بعد از این حدیث 1066 کتاب ریاض الصالحین، امام نووی رحمه الله میگوید و عن عبدالله، یعنی که از عبدالله، و قیل عمرو بن قیس، و بعضی میگن که از عمرو بن قیس، المعروف بابن ام مکتوم المؤذن رضی الله عنه انه قال، یعنی که این عبدالله یا عمرو بن قیس معروف بود، یعنی مشهور بود، میشناختنش به ابن ام مکتوم، به ابن ام مکتوم میشناختنش که این مؤذنی پیغمبر صلی الله علیه و سلم بود، یعنی که از آن گویک بود، از آن میگفت رضی الله عنه، الله از این بندهش راضی باشد، انه قال، هر آینه گفته است یا رسول الله این المدینه کثیرة الهوام والسباع، میگه همین عبدالله ابن ام مکتوم گفته است که ای رسول الله این المدینه کثیرة الهوام،
هر آینه میگد مدینه یعنی شهر مدینه کثیرت الهوام است، یعنی که حشرات ضرر رسان به مثل مار و کژدم خیلی زیاد است و سباعی همچنین درنده ها هست که به انسان هجوم میکند، یگان شیر و پلنگ یگان چیزی هست که به انسان هجوم میکند. فقال رسول الله صلی الله علیه و سلم، یعنی که این علت را پیشکش کرد تا اینکه پیغمبر صلی الله علیه و سلم اجازتش بدهد که عبدالله ابن ام مکتوم، این انسان نابینا، این مؤذن، نمازش را در خانه اش بخواند. فقال رسول الله صلی الله علیه و سلم، پس میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت که تسمع حی علی الصلاة حی علی الفلاح فحی هلا، گفت میشنوی حی علی الصلاة و حی علی الفلاح را، فحی هلا پس بیا. یعنی که وقتی که اذان رو میشنوی، حی علی الصلاة و حی علی الفلاح رو میشنوی، فحی هلا یعنی پس بیا، پس بیا نماز در مسجد بخون. پیغمبر صلی الله علیه وسلم برای این انسان نابینا هم همچنین اجازت نداد که نمازش را در خانه اش بخواند. رواه ابو داوود به اسناد حسن، این حدیث را ابو داوود با اسناد حسن روایت کردگی هست. این بود حدیث 1066. بعد از این حدیث 1067 وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، یعنی که از ابو هریره رضی الله عنه روایت است، هر این رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت والذی نفسی بیده، یعنی قسم به ذاتی که نفس من در دست اون ذات است، قسم به همون ذاتی که نفسم در دستش است، لقد هممت ان امر بحطب، میگه واقعا تصمیم گرفتم که امر کنم بحطب، برای جمع کردن خس و خاشک و بگیم علاوه ها و چوب ها جمع کنن، فیحتطب، پس اونها علاو سر داده شود، علاو داده شود. ثم امر بالصلاة، پس پیغمبر گفت امر کنم برای نماز، فیؤذن لها، پس از آن گفته شود برای نماز، یک کس از آن بگوید. ثم امر رجلا فیؤم الناس، پس امر کنم مرد را که امامتی بکند برای مردمی که اجابتی از آن کردند و آمدن، اون مردم ده یک کس امامتی بکند و پیش بدراید. ثم اخالف الى رجال فاحرق علیهم بیوتهم، پس پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه بعد از همه این کار، ثم اخالف، پس میگه خودم بروم، پس خودم بروم الى رجال، به نزد مردای، همون انسان هایی که به مسجد نیامدن، از آن شنیدن و به مسجد نیامدن، فاحرق علیهم بیوتهم، پس آتش بزنم برایشان خانه هایشان را. رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت این تصمیم را گرفتم، یعنی که این حدیث دلالت میکند که نماز جماعت نماز حتمی است، یا حکم جماعت واجب است که باید انسان در جماعت اشتراک بکند، زیرا اینکه پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه من تصمیم گرفتم که کسانی که به مسجد برای ادای نماز نمی آیند اونها را خانه هاشون علاو سر بتیم و خانه هاشون آتش بزنم. این حدیث حدیثی متفق علیه می باشد. این بود حدیث 1067. بعد از این حدیث 1068 وعن ابن مسعود رضی الله عنه قال، یعنی که از ابن مسعود رضی الله عنه روایت است که گفت من سره ان یلقى الله تعالی غدا مسلما، یعنی هر کسی که دوست می‌دارد که ملاقات بکند با الله تبارک و تعالی فردا روز قیامت مسلمان، در حالتی که اهل ایمان و اسلام با الله ملاقات بکند، فلیحافظ علی هؤلاء الصلوات حیث ینادى بهن، پیغمبر گفت پس پایبند باشد، همون کسی که میخواهد با الله تبارک و تعالی مسلمان روبرو شود و ملاقات بکند، پس اون انسان چکار بکند؟ فلیحافظ، پس پایبند باشد، علی هؤلاء الصلوات، بر همون نمازهای پنجگانه، نمازهای فرضی پنجگانه، حیث ینادى بهن، به همون جای، از همون جایی که فریاد کرده می شود به همون برای نماز، یعنی به مسجد، به جایی که از آن گفته می شود، یعنی که پایبند به همون جای باشد که
از اونجا برای نماز فریاد کرده می شود، از آن گفته می شود. فإن الله شرع لنبیکم صلی الله علیه و سلم سنن الهدى. پس عبدالله بن مسعود رضی الله عنه میگوید هر آینه الله تبارک و تعالی تشریع فرموده است، تشریع گردانده است برای پیغمبرتان صلی الله علیه و سلم سنن الهدى، یعنی راههای هدایت را. الله تبارک و تعالی برای پیغمبر تشریع گرداندگی هست راههای هدایت را. و انهن من سنن الهدى، و هر آینه همین نماز را با جماعت خواندن از سنن هدى است، یعنی که از راههای هدایت می باشد. ولو انکم صلیتم فی بیوتکم کما یصلی هذا المتخلف فی بیته لترکتم سنت نبیکم. پیغمبر حضرت ابن مسعود رضی الله عنه میگوید ولو انکم صلیتم فی بیوتکم، و اگر که شما نمازها را خواندید در خانه هایتان، کما یصلی هذا المتخلف، چطوری که این قفا مانده، این متخلف در خانه اش نمازش را میخواند، فی بیته در خانه اش نمازش را میخواند، لترکتم سنت نبیکم، با این طریق میگه شما حتما ترک میکنید سنت پیغمبرتون را، سنت پیغمبر صلی الله علیه و سلم رو ترک میکنید. ولو ترکتم سنت نبیکم لضللتم. عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه میگوید اگر که شما ترک کردید سنت پیغمبرتون را، لضللتم، حتما شما گمراه میشوید. به سبب ترک کردنتون سنت پیغمبر را شما حتما گمراه میشوید. ولقد رأیتنا و ما یتخلف عنها الا منافق معلوم النفاق. و واقعا میگم ما میدیدیم، ابن مسعود رضی الله عنه میگوید واقعا ما میدیدیم ما یتخلف عنها، یعنی که قفا نمیماند، تخلف کاری نمیکرد از نماز با جماعت، الا منافق معلوم النفاق، مگر منافقی که نفاقش معلوم بود، ان همون کس در نماز جماعت اشتراک نمیکرد. ولقد کان الرجل یؤتی به، و واقعا میگه بود مردی که آورده میشد برای نماز جماعت، یعنی که یؤتی به آورده میشد، همون مرد را می آوردن برای نماز با جماعت. یهادا بین الرجلین حتی یقاما فی الصف. یهادا یعنی کشیده می آوردش، یا می قپیدن همون مرد را بین الرجلین، در بین شانه دو مرد، یعنی انسانی ناتوانی که تو راه گشته نمیتوانیست، میگه بعضی ها را در دو مرد میگه در بین شانه هاشون میگرفتن، یعنی که بگیم هوچش میکردن یا که میقپیدندش، بعد میآوردندش به مسجد حتی یقام فی الصف، تا اینکه قرار بگه، تا اینکه نمازش را بخونه در صف، یعنی بیا در صف بیستد. حتی میگه این طور بود در زمان رسول الله صلی الله علیه وسلم که میآوردنشون به مسجد. رواه مسلمون، این حدیث را امام مسلم رحمه الله روایت کرده است. و فی روایت له، و در یک روایت دیگری در امام مسلم آمدگی است که میگوید و فی روایت له قال، و در یک روایت دیگری در مسلم آمدگی است که گفته است این رسول الله صلی الله علیه و سلم علمنا سنن الهدى. هر آینه میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم یاد دادگی از ما را، تعلیم و آموزاندگی است برای ما سنن الهدى، یعنی راههای هدایت را. پیغمبر راههای هدایت رو میگه برای ما تعلیم دادگی است، یاد دادگی است، آموزاندگی است. و این من سنن الهدى الصلاة فی مسجد الذی یؤذن فیه. هر آینه میگه از سنن هدى، یعنی که از راههای هدایت، نماز است که در مسجدی که از آن گفته می شود اون مسجد خوانده می شود. یعنی مسجد از آن میگویند که به سوی مسجد می روند و می خوانند، این از راههای چی است؟ از سنن هدى است، یعنی از راههای هدایت می باشد. این بود دویم روایت. این بود حدیثی 1068. بعد از این حدیثی 1069. و عن ابی الدرداء رضی الله عنه قال، یعنی که از ابو درداء رضی الله عنه روایت است که گفت سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم یقول، میگوید شنیدم رسول الله صلی الله علیه و سلم را که میگفت ما من ثلاثه فی قريه ولا بدو لا تقام فيهم الصلاة الا قد استحوذ
علیهم الشیطان. پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگوید که ما من ثلاثه فی قریه، یعنی هر سه نفری که در قشلاق باشد، در دهه باشد، ولا بدوینی در بیابان باشد، لا تقام فیهم الصلاة، یعنی که برپا داشته نشود، با جماعت خوانده نشود در بین اونها نماز. اگر در بین این سه نفر حتی در قشلاق یا در بیابان و در صحرا باشند، اگر این سه نفر نماز را با جماعت نخوانند، الا قد استحوذ علیهم الشیطان، مگر اینکه غالب می شود بر بالا اینها، میگه شیطان. اگر این سه نفر نمازش را با جماعت نخوانند، بالای اینها شیطان غالب می شود، شیطان راهبرشان می شود. فعلیکم بالجماعتی، پس پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه پس شما لازم بگیرید جماعت را، یعنی شما پایبندی به جماعت باشید، نماز را با جماعت بخونید. فانما یاکل الذئب من الغنم القاصیه، پس هر آینه پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه که میخورد گرگ از گوسفندان قاصیه اش را، یعنی اونی که از گله دور ماندگی است، آن گوسفندی که از بین دیگر گوسفندا دور می رود، جدا می شود، گرگ میگه انا همونش را می خورد. یعنی که شیطان همون انسان را گمراه میکند که از جماعت دور می شود، با جماعت نماز نمی خواند. این می شود سببی که انسان طعمه شیطان گردد و شیطان این انسان را گمراه بگرداند. رواه ابو داود به اسناد حسن، این حدیث را ابو داود به اسناد حسن روایت کرده است. پس این بود حدیث 1069 و آخرین حدیث باب فضیلت نماز را با جماعت خواندن. با همین این باب به آخر رسید. بعد از این باب نو شروع می شود، باب الحث علی حضور الجماعه فی الصبح والعشاء، یعنی که باب در مسئله تشویق کردن برای اشتراک کردن در نماز جماعت، مخصوصا در نماز بامداد و در نماز خفتن. مخصوص در این دو نماز بسیار زیاد تشویق شده هستیم که باید در جماعت حضور و شرکت داشته باشیم. پس این باب را انشاءالله درس آینده خواهیم گرفت. این بود درس امروزمون. با همین درس امروزه را با پایان میرسانم تا درس آینده. الله حافظ و مددگار. بارک الله فیکم و جزاکم الله خیرا و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.